سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو با همدیگه میخواییم به مشکل نفخ شکم یا باد شکم بپردازیم. در واقع نفخ شکم تجمع گاز در دستگاه گوارشه که با باد کردن احساس پری و فشار در شکم پس از غذا خوردن و آروغ زدن مشخص میشه. نفخ از نشانه‌های بلع هوا به همراه غذاست و معمولاً بر اثر خوردن برخی غذاها که بادزا و نفخ آورند پدید می آید. از جمله بیشترین مواد نفخ رو می توان به برخی حبوبات مانند نخود، لوبیا، عدس و غذاهای فست فود نظیر پیتزا، کالباس، سوسیس و همچنین کسانی که معده ضعیفی دارند. همینطور برخی سس ها هم میتونه باعث نفخ شکم بشه. اما علل نفخ شکم چیه؟ یکی بلعیدن هوا و دیگری گاز ناشی از تجزیه غذای هضم نشده است. در مورد اول بلعیدن هوا باعث جمع شدن گاز درون معده میشه و به خاطر تند غذا خوردن یا نجویدن درست غذا رخ بده و در حالت دوم بعضی از قندها رو در روده هضم نمیکنه و این مواد در روده بزرگ با برخی باکتری های بی‌ضرر واکنش نشان داده و باعث ایجاد گاز میشه. در حقیقت برخی از غذاها مانند حبوبات، لوبیا، عدس تا رسیدن به روده بزرگ جایی که باکتری ها روی اونها عمل می کنند تجزیه کامل نمی شوند. گاز اضافی روده فوقانی میتونه ناشی از بلع بیش از مقدار معمول هوا، پرخوری، سیگار کشیدن یا جویدن آدامز پیش بیاید. نفخ بیش از حد پایین روده میتونه ناشی از خوردن بیش از حد برخی غذاها، ناتوانی در هضم کامل غذاها یا اختلال در باکتری هایی باشد که به طور معمول در روده بزرگ یافت میشن. همینطور غذاهایی که باعث ایجاد گاز اضافی در بدن میشن به شهر زیر هستند: لوبیا، عدس، سبزیجاتی مانند کلم بروکلی، گل کلم و کرم بلوکسه، همچنین سبوس، محصولات لبنی حاوی لاکتوز، فروکتوز که در برخی از میوه ها یافت میشه و به عنوان شیرین کننده در نوشابه ها و از سایر محصولات استفاده میشه. همینطور سوربیتول جایگزین قند موجود در برخی آبنبات های بدون قند، آدامس و شیرین کننده های مصنوعی، نوشیدنی های گازدار مانند نوشابه آبجو، همچنین اختلالات گوارشی که باعث ایجاد گاز اضافی میشه. همچنین در برخی افراد سیستم گوارشیشون گاز زیادی در روده تولید میشه. اگه آروغ زدن یا نفخ شکم بیش از 20 بار در روز اتفاق بیفته، گاهی اوقات نشان دهنده اختلالاتی مانند بیماری سیلیاک، سرطان روده بزرگ، یبوست، بیماری کرون که نوعی بیماری التهاب روده است، نشانه از دیابت، سندروم دامپینگ، اختلالات اشتها، سوء هاضمه عملکردی، مشکل رفلاکس معده، وجود بیماری گاستروپارازیت که وضعیتی که در اونها مایچه های دیواره معده به درستی عمل نمی کنند و در هضم غذا اختلال ایجاد می کنند. همینطور بیماری های التهابی روده، انسداد روده، سندروم تحریک پذیر روده، عدم تحمل لاکتوز، سرطان تخمدان، نارسایی و زخم معده. اما برای درمان نفخ معده یا باد شکم از چه مواد طبیعی میتونیم استفاده کنیم؟ همینطور که گفته شد، باد شکم یکی از گرفتاری‌های شایع گوارشی در افراده. به طوری که گفته میشه در حدود 40% از افراد در سنین 45 تا 80 سالگی دچار اتساع شکم و تولید نفخ معده میشه. درمان‌های خانگی زیادی برای برطرف نمودن نفخ شکم وجود داره که اکثر اونها با درمان‌های گیاهی نظیر عرق نعنا و کاسنی و همچنین خوردن لبنیاتی که بدون لاکتوز بوده و برای معده مشکلی به وجود نمی آورد می باشد. همینطور اقدامات درمانی متنوعی همچون تجویز داروهای شیمیایی، تغییرات رژیم غذایی مثل کاهش مصرف حبوبات، تخم مرغ، آش، حلیم
و کاهش مصرف میوه و سبزیجات خامه که برای بهبود افراد دچار باد شکم ضروری می باشد. گاهی نیز از داروهایی مانند قرص دایمتوکون استفاده میشه. از سوی دیگه داروهای گیاهی مانند خانواده نعنا، کارمینت و کارمیناتیف کاربرد زیادی داره. کسانی که غذا رو تند میخورند و نمیجوند بیشتر دچار نفخ شکم میشن و حالت سنگینی و خمیری را بعد از صرف غذا در خود احساس میکنند، به طوری که دردی مبهم از پایین جناق تا بالای مثانه و دو طرف کلیه پیچیده میگردد که با دفع یا باد شکم از راه مقعد یا آرق رفع می شود. علاوه بر تندخوری و نجویدن غذا، پرخوری، بدخوری و نوشیدن بیش از حد مایعات مثل چای، دوغ و نوشابه‌های گازدار این عارضه رو ایجاد می کنند. همچنین نوشیدن دم کرده سنبولتیو میتونه به درمان شکم و روده ها کمک بکنه. برای استفاده از این مواد باید 20 گرم تخم یا برگ سنبولتیو رو در 1 نیم لیتر آب ریخته حدود 2 ساعت در یخچال نگهداری کنید و سپس آن را دم کنید و 1 فنجان از آن را پیش از هر وعده غذا بنوشید. این موضوع رو هم در نظر داشته باشید که هر عارضه ساده گوارشی خبر از بیماری نهفته‌ای میده که شما از آن اطلاع ندارید. پس برای پیشگیری از عارضه‌های بعدی حتما چکاب کامل گوارشی رو انجام بدید. همینطور راه‌های دیگری هم برای رفع نفخ شکم وجود داره. در این رابطه میتونیم به 3 نوشیدنی اشاره بکنیم. اولیش شربت نیروبخش زنجبیل و ختمی هستش. مواد تشکیل دهنده این نوشیدنی عبارت از گل ختمی خشک شده، زنجبیل تازه و عسل طبیعی. زنجبیل حاوی ترکیباتی به نام گینجروله که خاصیت ضد التهابی داره. مواد داخل زنجبیل به هضم غذا کمک زیادی میکنه و باعث تجزیه ذرات غذا میشه. یکی از متخصصین تغذیه در این باره میگه اگه مواد غذایی داخل بدن تجزیه نشن، شکم به اصطلاح ترش میکنه. در واقع گل ختمی هم پلیفونیل هایی داره که سیستم گوارشی رو آرام و مشکل رو برطرف میکنه. نوشیدنی دوم جعفری، رازیانه و لیمو هستش. ترکیبات جعفری باکتری های بد داخل شکم رو از بین میبره و باعث میشه کبد ماده‌ای به نام صفرا تولید بکنه. این ماده به تجزیه چربی کمک میکنه. رازیانه هم مانند انقباض عمل کرده و با آرام کردن عضله‌های شکم دلدرد رو از بین میبره. به علاوه کوریستین داخل لیمو هم خاصیت ضد التهاب داره و اثر بخشی این نوشیدنی رو دوچندان میکنه. و نوشیدنی آخر شربت خیار نعنا هستش. مواد تشکیل دهنده بعد نعنای تازه، خیار و نمک دریایی است. بسیاری از مشکلات گوارشی به دلیل التهاب اتفاق میفته، چرا که این قسمت از بدن انسان برای اینکه بتونه بهتر عمل بکنه باید خیلی گرم باشه. خیار و نعنا هر دو خاصیت خنک کنندگی داره و این گرما رو خنثی میکنه. تحقیقات ثابت کرده که نعنا با رفع دلدرد و التهاب سیستم گوارش حتی میتونه سندروم روده تحریک پذیر که نوعی اختلال در عملکرد روده است رو با درد مزمن در ناحیه شکم که احساس ناراحتی، نفخ و تغییر در دفع غذا همراه است رو درمان میکنه. دوستان امیدواریم که این درمان‌های طبیعی برای درمان نفخ شکم براتون مؤثر واقع بشه. امیدواریم که این ویدیو مورد استفاده شما قرار گرفته باشه. همینطور اونو با دوستان خودتون هم به اشتراک بگذارید و عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید که از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.